درود دوستان، امیدوارم خوب باشید. تو این ویدیو با هم سفری خواهیم داشت به دل تاریخ هخامنشیان به حدود 2500 سال پیش و کاخ داریوش اول. اینجا در موزه لوور پاریس هنوز رد پایی از شکوه کاخ داریوش بزرگ در شوش دیده میشه. یادگارهایی که از دل خاک بیرون اومدند و امروز برای ما روایتگر عظمت یکی از بزرگترین امپراتوری‌های جهان باستان هستند. اکثر ایرانیایی که میان موزه لوور میخوان سریع برن اون سرستون‌های عظیم تالار آپادانا رو ببینند. منم بدون معطلی میبرمتون همونجا. سرستونی با پیکره گاو نر یا همون پروتومه ساخته شده در حدود 510 تا 500 سال قبل از میلاد. ارتفاع این سرستون بیشتر از 5 متر و 32 سانتی متره و زمانی بر فراز ستونهای سنگی قرار داشت که هر کدوم از اونها به 21 متر ارتفاع می رسیدند. این سرستون رو ببینید که در مقایسه با قد من چقدر بزرگ است و تصور کنید تالاری عظیم که بر چنین ستون‌های استوار بوده چه شکوهی داشته. این سرستون شاهکار هنر هخامنشی و نمونه بارز از هنر تلفیقی اون دوره است. گاوها الهام گرفته از مجسمه‌های آشوری در بین النهرین‌اند. بدنه شیاردار ستون و ولودهای گلدار برگرفته از معماری یونی و لیدیه در آسیای صغیر یا ترکیه امروزی و نقش‌مایه‌هایی از مصر هم در طراحی اون حضور دارند. بازسازی امروزی این سرستون ترکیبی از قطعات اصلی سنگ آهک، بخش‌های مرمتی از گچ و تیرهای چوبی بازسازی قرن 19. این سرستون‌ها زمانی بر تالار پذیرایی کاخ داریوش موسوم به آپادانا برافراشته بودند. تالاری مربع شکل با ابعاد 109 در 109 متر. یعنی یک چیزی معادل بیشتر از 1 هکتار مساحت تالار آپادانا بوده. در این تالار 36 ستون سنگی هر یک 21 متر ارتفاع داشتند و فضای باشکوهی برای مراسم‌های رسمی و حضور نمایندگان سرزمین‌های مختلف را فراهم می‌کردند. دیوارهای آپادانا از خشت خام ساخته شده بودند، اما اونچه به اون جلوه می‌بخشید پوشش‌های آجرهای لعابدار رنگی بود. در حیاط شرقی کاخ پنل‌های آجوری با نقش برجسته شیرهای خروشان قرار داشتند. این شیرها یادآور نقوش دروازه ایشتار بابل هستند، شهری که اندک قبل‌تر به دست پارسیان فتح شد. اما برخلاف بابل، در شوش شیرها نماد الهه ایشتار نبودند، بلکه نشانی از طبیعت رام نشده‌ای بودند که شاهنشاه پارسی بر اون غلبه کرده بود. علاوه بر شیرها، موجودات افسانه‌ای همچون گاوهای بالدار، گریفون‌ها و هیولاهای اسطوره‌ای بین النهرین هم در تزئینات کاخ دیده می‌شدند. این نگاره‌ها جنبه محافظت معنوی از کاخ داشتند، پاسبانانی افسانه‌ای برای امنیت شاهنشاه و خاندان او. بر پلکان‌های کاخ صحنه‌هایی از خدمتگزاران پارسی و مادی که هدایایی برای شاهنشاه حمل می‌کردند حکاکی شده بود. این نقوش بعدها در تخت جمشید به اوج خودش رسید. همچنین
آجرهای لعابدار با تصویر کمانداران امپراتوری یا سربازان جاویدان بر دیوارها جای داشتند. این نگاره‌ها نه تنها جنبه تزیینی داشتند، بلکه یادآور قدرت نظامی شاهنشاهی هم بودند. در بین این تزیینات گل‌های نیلوفر آبی و نقوش گیاهی نشانی از زندگی، باربری و شکوه طبیعت در هنر هخامنشی بودند. یکی از مهمترین یادگارهای کاخ داریوش در شوش کتیبه‌های بنیادگذاری اون هست. این کتیبه‌ها به 3 زبان پارسی باستان، ایلامی و بابلی نوشته شدند و داریوش در اونها نه تنها قدرت خودش رو ستایش میکنه، بلکه روند ساخت کاخ رو با دقت شرح میده. داریوش در این کتیبه میگه: اهورامزدا خدای بزرگ مرا برگزید و این پادشاهی را به من بخشید. من داریوش پسر ویشتاس این کاخ را در شوش بنا کردم. زمین را تا رسیدن به خاک سخت حفر کردم. سپس لایه‌هایی از شن و ماس ریختم و بر آن کاخ را برافراشتم. آجرها را بابلی‌ها ساختند. چوب سدر از لبنان آمد. مردم سوریه آن را به بابل رساندند و از آنجا کاریان و یونیان تا شوش آوردند. چوب یاکا از قندهار و کرمانیا آمد. طلا از سارد و باختر، لاجورد و عقیق از سغد، فیروزه از خوارزم، نقره و آبنوس از مصر و عاج از هند و اتیوپی آورده شد. سنگ ستونها از ایلام بود. صنعتگران سنگ یونی و ساردی بودند. زرگران از ماد و مصر، نجاران از سارد و مصر و تزیینات کاخ را هنرمندان بابلی، مادی و مصری آفریدند. این روایت داریوش نه تنها نشان دهنده وسعت شاهنشاهی هخامنشی هست، بلکه نمادی از وحدت فرهنگی و هنری ملت‌های گوناگون در خدمت یک امپراتوریه. در انتها نگاهی بکنیم به یکی از یادگارهای بیرون از شوش اما همچنان به فرمان داریوش، کتیبه های کانال سوئز. این سنگ نوشته ها به 4 زبان پارسی باستان، ایلامی، بابلی و مصری حک شده بودند و یادآور پروژه عظیمی هستند: اتصال رود نیل به دریای سرخ از طریق دریاچه تلخ بزرگ، کاری که داریوش بزرگ اون را آغاز کرد و هزاران سال بعد الهام بخش احداث کانال سوئز مدرن شد. در این کتیبه داریوش شاه میگه: من یک پارسی هستم، از پارس تا مصر رو فتح کردم و من فرمان دادم تا این کانال رو حفر بکنند میان رودی که نیل نام دارد و در مصر جریان دارد به دریایی که در پارس می باشد. سپس هنگامی که این کانال حفر شد، چون من فرمان دادم، کشتی ها به واسطه این کانال از مصر به پارس رفتند، همان گونه که من می‌خواستم. همونطور که در این سفر کوتاه تاریخی دیدیم، داریوش و هنرمندانش میراثی آفریدند که حاصل پیوند فرهنگ‌ها بود. ستون‌هایی با الهام از معابد یونانی، نقوش افسانه‌ای برگرفته از سنت‌های بین النهرین، شکوه رنگ و لعاب از بابل، گل‌های نیلوفر و نمادهای زندگی از مصر و سنگ‌ها و فلزاتی که از دورترین نقاط
امپراتوری از هند تا سغد گرد آمده بود. این ترکیب هنر هخامنشی رو به زبانی جهانی بدل کرد، زبانی که همه ملت‌های زیر پرچم شاهنشاه میتونستن در اون سهم داشته باشند. به همین خاطره که کاخ داریوش در شوش تنها یک بنای سلطنتی نبود، بلکه آینه‌ای از همزیستی فرهنگ‌ها و وحدت انسان‌ها در دل یک امپراتوری پهناور بود. میراثی که امروز در لوور می‌بینیم یادآور این حقیقته که شکوه واقعی نه در جدایی بلکه در پیوند و ترکیب فرهنگ هاست. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. کانال رو فراموش نکنید که سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم برای ویدیوها فراموش نشه لطفاً، و در سایه خرد و آگاهی باشیم.